بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 855 که عبارت است تصممات ریوی امیودرون می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که مورد استفاده ایشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. سبب مراجعه و تاریخچه مریض برای ما حکایت میکنه که یک مریض مسن 79 ساله می باشه، سابقه تکالیف قلبی می داشته باشه. یعنی مریض تاریخچه ایفب و استاتوس پست پرمننت پیس میکر داشته، همراه با امیودرون برای اریتمیای قلبی تداوی میگرده. فعلا مریض نزد شما مراجعه میکنه همراه با ازدیاد عسرت‌های تنفسی جهدی و سرفه‌های خشک از 3 هفته به این طرف. همچنان نزد مریض چست اکسری انجام میگرده که ابنورمال میباشه. مریض از دردهای صدری، پرش قلبی، تب، لرزه و عرقهای شبانه حکایت نمیکنه. از نقطه نظر پس مدیکال هیستوری، قسمی که قبلا خدمت شما عرض کردم، مریض سابقه ایفب، استاتوس پست پرمننت پیس میکر و از سال 2013 به این طرف همراه با متاپرولول 25 میلی گرم بی آی دی و امیودرون 200 میلی گرم دیلی تداوی میگرده. همچنان برای های بلاد پرشر، نورواسک، برای هایپو تایرویدیزم از سنتروید و با گسترو ایزوفیجل رفلکس دیزاردر از پی پی آی استفاده میکنه. نزد مریض ایکوکاردیوگرام صورت میگیره، ایجکشن فرکشن مریض در حدود 65%، پولمونری آرتری پرشر مریض 41 تا اندازه بلند می باشه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص مسن می باشه، در کدام حالت دسترس قرار نداره. وایتال ساین مریض در حالت نرمال می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در معاینات ریوی بایلاترال لوور زون پوستیریر انسپیراتوری کراکلز شنیده میشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض انریمارکبل می باشه. معاینات لابراتوری نزد مریض صورت میگیره. در سی بی سی مریض یک انیمیا، هموگلوبین مریض 11.2، هماتوکریت مریض 35 می باشه. همچنان در سی ام پی مریض یک متابولیک الکالوسیس بایکارب مریض که در حالت نرمال 24 می باشه، در اینجا 31 بلند می باشه. چست اکسری نزد مریض صورت میگیره. قسم که شما میبینین پرمننت پیس میکر و همچنان دیفیوز بایلاترال انترستیشل چنجز، مخصوصا در لوور زون پچی الویولر انفیلتریت هم دیده شده میتونه. کتسکن چست در نزد مریض صورت میگیره. در لوور زون پریفرال پلورال بیس الویولر انفیلتریت انترستیشل چنجز، همچنان گراوند گلاس اپیرنس و سپتال تکنینگ به بسیار وضاحت در اینجا دیده شده میتونه. نزد مریض پولمونری فانکشن تست انجام میشه. قسمی که شما در اینجا میبینین لانگ والیوم و فلو تقریبا در حالت نرمال می باشه. DLCO و یا دیفیوژن کپاسیتی 52% پردیکتد والو و یا مادریتلی کم شده می باشه. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم تشخیصشان انترستیشل نومونایتس یعنی انفکشن پروسس versus drug induced lung injury possible امیودرون related و CHF less likely در تشخیص تفریقی شامل میگرده. البته در نزد مریض ESR CRP فرستاده شده و همچنان
امیودارون در نزد مریض استاپ و یا قطع می گرده. بعدها معاینات لابراتواری برمیگرده ANA، ESR، CRP، روماتوید فاکتور، SSA، SSB، آنکا لیول همگی نگاتیو می باشه. در تشخیص تفریقی Organizing Pneumonia Possible Drug Induced شامل می گرده. مریض برای برانکاسکوپی و ترانس برانکیل بایپسی آماده می کنند. بعدها نزد مریض ترانس برانکیل بایپسی صورت میگیره، قسمی که شما میبینین لمفوسیتیک انفلتریت و همچنان در قسمت برانکای اوافیش و یا جدارش زخیم شده ارگانایزینگ نمونیا دیده شده میدانه که البته تشخیص بوب و یا برانکیولایتس اوبلیتران ارگانایزینگ نمونیا در نزد مریض صورت میگیره. البته بعدها نزد مریض استروید چالان شده، البته امیودارون در نزد مریض قطع میگرده. البته بعد از چند روز وضع عمومی مریض فوق‌العاده بهبود می‌یافته. اعراض و علائم مریض برطرف شده و چست اکسری مریض قسمه که شما میبینین significant improvement نشان میده. مروریدهایی را که دکتر جوان ما درباره امیودارون pulmonary toxicity برای ما جمع کرده قرار زایل می باشه. امیودارون که عبارت از مرکبات آیودونیتد بنزوفورین می باشه برای کاردیاک اریتمیا استفاده می گردد. تصممات ریوی این ادویه مربوط به دوز مجموعی که مریضا از استفاده می کنن می باشه. مریضانی که دوز 400 میلی گرم روزانه را به صورت دوامدار میگیرند در حدود 5 تا 15% از این مریضا پولمونری تاکسیسیتی نشان میدهند. البته دوزهای کمترش باعث کمتر عوارض جانبی میگردد. در جمله تصممات ریوی امیودارون کرونیک انترستیشل نمونیا موست کامن می باشه. همچنان در نزد مریضا Organizing Pneumonia، ARDS، Solitary Pulmonary Mass، Diffuse Alveolar Hemorrhage و نادراً Pleural Effusion هم در نزد از این مریضا دیده شده میتونه. Extra Pulmonary Side Effect امیودارون شامل Photosensitivity، Blue-Gray Discoloration of the Skin، تشوشات تایروید، Corneal Deposition، abnormal liver function test و بالاخره bone marrow suppression می باشه. همچنان این سلاید که از اینترنت استفاده شده عوارض جانبی و یا ساید افکت امیودارون که عبارت از corneal opacity، thyroid dysfunction، تصممات ریوی، جگر، جلد، GI و نیوروماسکولار می باشه. اگر در نزد مریضا برانکیل الویولار لواژ صورت بگیره، در نزد از این مریضا فومی ماکروفاژ که عبارت از امیودارون فاسفولیپید کامپلکس می باشه برای از این مریضا وصفی می باشه. Organizing Pneumonia در حدود 25% تصممات ریوی امیودارون تشکیل می دهد. در سابق به نام بوب و یا برانکیولایت اوبلیتران ارگانایزینگ نمونیا هم یاد می گردید. از نظر پاتولوژی عبارت از پرولیفریشن و گرانولیشن مایوفایبروبلاست و کولاژن در الویولار دکت و اسناخ می باشه که امرای لمفوید هایپرپلیژیا امرا می باشه. از نظر چست اکسری و همچنان های ریزولوشن سی تی اسکن، پچی کانسولیدیشن، همچنان سپتال تیکنینگ، گراوند گلاس نادولز و ماس دیده شده میتونه. البته در این سلاید که از جورنال 2010 گرفته شده معمولا متعاقب توقف دادن امیودارون و شروع کردن استروید در ظرف چندین روز تمام مشکلات مریض برطرف میگرده. همچنان تغییرات اکسری و کت اسکن و یا HRCT در ظرف 5 ماه کاملا از بین میره. مریضایی که از تکالیف و یا تصممات ریوی امیودارون شفایاب میگردن دوباره باید در آینده از امیودارون استفاده نکنند.
همچنان در نزد مریضان متعاقب استفاده امیودارون انترستیشل نومونایتس هم دیده شده میتونه که از نقطه نظر استالوژیک معمولا در نزد از این مریضان نان سپیسیفیک انترستیشل نومونایتس، تایپ 2 نوماتوسایت هایپرپلیژیا، انترستیشل اودیما و فایبروسیس و بالاخره لیپید لیدن الویولر ماکروفاژ و یا فومی الویولر ماکروفاژ در BAL از این مریضا دیده شده میتونه. از نظر پاتوژنسیس به دو مکانیزم باعث پولمونری toxicity میگرده. یکی عبارت از دایرکت تاکسیک انجوری، دیگه عبارت از اندایرکت ایمیون ریاکشن می باشه. هاف لایف امیودارون در حدود 2 ماه می باشه. اکتیف متابولایت امیودارون مونو دی ایتیل امیودارون می باشه که می تونه در انساج ریوی فاسفولیپید کامپلکس بسازه و باعث انجری و مرگ انساج گردد. همچنان باز تیوریا وجود داره که میتونه امیودارون باعث استیمولیشن آنژیوتنسین مخصوصا آنژیوتنسین 2 گردیده و ای باعث بیشتر تخریبات انساج ریوی میگرده، مخصوصا مریضای هارت فیلر که سویه آنژیوتنسین 2 در نزد مریضا بلند می باشه. امیودارون میتونه باعث هایپرسنسیتیویتی نومونایتس هم گردد که عبارت از لمفوسیتیک انفیلتریشن معمولا CD8 T cells involve می باشه. همچنان IgG immunofluorescence در ششها مثبت می باشه. همچنان در این نشریه نشان میده مریضایی که امیودارون با کرونیک ایفب استفاده میکنن، مخصوصا مریضایی که پری اگزیستنت پولمونری دیزیز می داشته باشن، بیشتر ریسک برای امیودارون پولمونری توکسیسیتی می داشته باشن. از نقطه نظر معاینات لابراتواری معمولا در نزد مریضا CBC وایت بلاد سل و پرو BNP فرستاده میشه. البته لیول امیودارون مستقیما با پولمونری توکسیسیتی امیودارون ارتباط نداره. یکی از نیو مارکرها که به نام KL6 یاد میشه البته در مریضای امیودارون اندیوس لانگ انجری بلند میره که البته ای میتونه که سنسیتیو باشه اما اسپیسیفیک نمی باشه. در قسمت ایمیجینگ استادی یعنی چست اکسری HRCT قسمت که پیشتر هم گفتیم میتونه مریضان انترستیشل نومونایتس همچنان های اتنیویشن مخصوصا در ریه ها، لیور و اسپلین هم دیده شده میتونه. همچنان در بعضی واقعات هونی کومبینگ و تراکشن برونکیکتاسیس در نزد مریضا دیده شده میتونه. البته این سلاید که از اینترنت استفاده شده مریضای تصممات امیودارون نشان میتن که در جگر همچنان اسپلین و نسج ریوی های اتنیویشن نشان میدن. البته باید به خاطر داشته باشین که امیودارون یک مقدار زیاد آیود داره و آیود در رادیولوژی به قسم کانتراست استفاده میگرده. از نقطه نظر پولمونری فانکشن تست معمولا این مریضا restrictive ventilatory dysfunction و low DLCO نشان میدهند. البته برای تشخیص مریضای تصممات ریوی امیودارون معمولا بایوپسی و یا هیستوپاتولوژی گولد استاندارد تست می باشه. اما باید به خاطر داشته باشین که معمولا هیستوری مریضا فوق العاده مهم بوده. معمولا مریضا امرا با عسرت‌های تنفسی، سرفه‌های خشک، وزن کم کردن نزد شما مراجعه می‌کنند. همچنان در نزد از این مریضا به صورت دوامدار یعنی بیش از 6 ماه روزانه 200 میلی گرم امیودارون استفاده می‌کنند. معمولا در معاینات ایمیجینگ استادی نیو گراوند گلاس اوپاسیتی در رادیوگرافی از این مریضا دیده شده میتونه. البته باید در نزد از این مریضا هارت فیلر و انفکشن هم رول اوت گردد. البته باید به خاطر داشته باشین در BAL از این مریضا یا برانکیول الویولار لواج از این مریضا فومی ماکروفاژ هم دیده شده میتونه.
متعاقب توقف امیودارون و شروع کردن استروید به زودی تمام اعراض و علائم رادیولوژیکی در نزد مریضا بهتر می گردد. باید گفت برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، پیشنهادات و همکاری تمام مسلکان عزیز ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان naseroria@hotmail.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.